اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. خوب هستید همه شما عزیزان؟ بله ما خوب هستیم. خانواده همه شما خوب هستند؟ تحسین بله فاطمه شب شما بخیر. شب شما هم بخیر. سلام آقا. وعلیکم السلام. شما داری چیکار میکنی؟ من دارم درس میخوانم. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوبند. خانواده شما چی خبر؟ آنها خوب هستند. هوا چطور است؟ هوا خیلی گرم است. دمای هوا چقدر است؟ دمای هوا مثلا 37 حدود 37. حدود 37 درجه است. شام خوردی شما؟ نه من شام نخوردم. چرا شام نخوردی؟ من گرسنه نیستم. چه خوردی؟ چیزی خوردی شما؟ بله شما چه خوردی؟ من نوشابه، پیستری، اسپرینگ رول خوردم و غیره خوردم. چیزی دیگه هم میخوایی بخوری؟ خیلی خوردی، خیلی خوبه. انشاءالله بله. خدا به شما زیاد بده. خب کائنات فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله خوبم. شما خوبی؟ منم خوب هستم، ممنون. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوبم. خانواده شما چطور؟ آنها هم خوب هستند. خوش میگذره؟ بله زندگی خوش میگذرد. شما داری چی کار میکنی؟ من دارم سر کلاس. من سر من کلاس سر کلاس هستم. دارم درس میخوانم. دارم درس میخوانم. از درس راضی هستی؟ بله خیلی راضی هستم. درس چندم میخوانیم ما؟ درس 11 میخوانم. درس 11 میخوانیم. خیلی خوب. درس 11 در مورد چیست؟ درس 11 درباره مکان. شما بفرمایید، شما برای دوختن لباس کجا میروید؟ من بعضی وقتا لباس خودم میدوزم. خیلی خوب، این خوبه. من بعضی وقتا لباس خودم میدوزم. خیلی خوب. شما بفرمایید، شما وسایل آرایش از کجا میخرید؟ من وسایل آرایش به بازار میخرم. از بازار میخرم. خوب. شنبه شما بازار میروید؟ من یک شنبه بازار میروم. شما با چه کسی بازار میروید؟ من با مادرم بازار میروم. خیلی خوب. شما بفرمایید، شما خانه های فامیل نمی روی شما؟ خانه های چه هوا؟ خانه های فامیل، بستگان. فامیل یعنی بستگان. شما خانه های بستگان نمی روی؟ یعنی بعضی وقتها میروم. بعضی وقتها من خانه بستگان می روم. چرا؟ شما خانه های بستگان نمی روی؟ نمی روی چرا؟ من خانه های بستگان می روم بعضی وقتها. من بله می روم. شما بفرمایید چند ساعت آنجا میمانی؟ حدوداً نیم ساعت یا یک ساعت آنجا میمانم. نیم ساعت و یک ساعت خانه بستگان میمانم. شما وقتی هنگامی که به خانه بستگان میروی چیکار میکنی؟ قبل از رفتن به خانه بستگان چیکار میکنی؟ بله. قبل از تحسین فاطمه شما متوجه شدی؟ شما بفرمایید شما قبل از رفتن به خانه بستگان چیکار میکنی؟ من قبل از رفتن به خانه بستگان قبل از رفتن به برای او میری آنها. میخورم. بله قبل از رفتن برای آنها به خانه بستگان هدیه میخرم. برای مثلا هدیه میخورم. برای آنها هدیه میخرم یا برای آنها
میوه میخرم. میوه میخرم. برای آنها میوه میخرم، هدیه میخرم. متوجه شدید تا کائنات فاطمه؟ بله آقا. شما قبل از رفتن به خانه بستگان چیکار میکنی؟ بگو من قبل از رفتن به خانه بستگان برای آنها هدیه میخرم. بله. بله. خب فامیل های شما را دوست دارن؟ بله. متوجه نشدی؟ آقا من نمیگم، من نگوشتم. خانوار بستگان شما را دوست دارن؟ رشتہ دار آپ کو چاہتے ہیں؟ بله. بعضی از بستگانم منو دوست ندارن، بعض رشتہ دار مجھے پسند نہیں کرتے. یا بستگان ما منو خیلی دوست دارن، مجھے بہت چاہتے ہیں. خوب متوجه شدید؟ بله آقا. شما بفرمایید فردا چند شنبه است؟ فردا شنبه است. فردا شنبه است. خوب بعد از شما سکینه سلام، شما خوب هستی؟ سکینه صدای من میرسه؟ خیلی خوب. آقای مطهر سلام، شما خوب هستی؟ علیکم السلام آقا. بله من خوبم، شما خوبی؟ منم خوب هستم ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ بله انا خوبم. شما داری خانواده چیکار شما چه میکنی؟ خبر آقا؟ هم خوب هستم ممنون. شما داری چیکار میکنی؟ من با شما صحبت میکنم. شام خوردی شما؟ نه الان نمیخوردم. الان نخوردم. شما شام ساعت چند میخوری؟ من بعد از کلاس. بله. بعد از درس. شما بعد از درس خواندن چه کار میکنی؟ چه آقا؟ بعد از درس خواندن شما چه کار میکنی؟ بعد از درس شام خوردم. شام میخورم. بعد از درس خواندن چه کار میکنی؟ یعنی درس کے بعد ہم کیا خواندن درس پڑھنے کے بعد ہم کیا شام میخورم. یا بگو شما بعد از دوش گرفتن چه کار میکنی؟ بعد از دوش گرفتن لباس عوض میکنم یا لباس میپوشم. بله. خیلی خوب. شما شام خوردی آقا؟ نه من شام نخوردم. شما برای درس خواندن به کجا میروی؟ بعد از درس شما برای درس خواندن به کجا میروی؟ من از خانه درس میخواندم. نه شما برای درس خواندن به کجا میروی؟ اتاق مطالعه. من برای درس خواندن به اتاق مطالعه میروم. شما برای غذا خوردن به کجا میروی؟ من غذا خوردم. برای غذا خوردن سالون پذیرایی. سالون غذاخوری، سالون پذیرایی میروم. شما بفرمایید شما چند شنبه بازار میروی؟ من روز یک شنبه بازار میروم. من یک شنبه بازار میروم. شما تنها بازار میروی؟ نه من با خانواده. من با همسرم بازار میروم. همسرم و دخترم و پسرم. بله همسر، دختر و پسرم. با پسرم بازار میروم. شما برای خریدن چیزها از چه چیزی استفاده میکنی؟ چی آقا؟ شما برای خریدن چیزها از چه چیزی استفاده میکنی؟ من از کارت اعتباری استفاده میکنم. برای خریدن چیزها از کارت اعتباری. متوجه است کارت اعتباری یعنی چی؟ بلی. خوب. چی تحسین فاطمه کارت اعتباری یعنی؟ کریڈٹ کارڈ. احسن دیبیٹ کارد. خوب. بله. سکینه سلام، شما صدای من میرسه الان؟ نه مشکل اینترنتی داری سکینه؟ نوزهات نه صدای شما نمیرسه. آپ کی آواز نہیں آ رہی. وعلیکم السلام. خوبی شما؟ شب شما بخیر. خوب هستی شما؟ شما بفرمایید دیروز چند شنبه بود؟ دیروز پنجشنبه بود.
شما پنجشنبه ها چه کار میکنی؟ شما پنجشنبه ها شما پنجشنبه ها چه کار میکنی؟ یعنی پنجشنبه ها یعنی ایوری تھرسڈے. دیکھیے جب بھی کسی کام کا آپ کو یہ پتہ کرنا ہو اس کے بارے میں بتانا ہے ہر ویک کسی دن ہر ہفتے مثلا ہر جمعہ ہر اتوار ہر پیر تو اس کے سامنے جمع لائیں گے. شما پنجشنبه ها چه کار میکنی یعنی ہر جمعرات کو آپ کیا کرتی ہیں؟ من پنجشنبه ها بله بفرمایید شما پنجشنبه ها چه کار میکنی؟ بله متوجه نشدم. کجا میروی؟ برای مثلا بگو برای مراسم عزا میروم. شما چند شنبه ها بازار میروی؟ من بازار نمیروم. هیچ وقت شما بازار نمیروی؟ هیچ وقت یکشنبه بازار میروم. هیچ وقت یعنی کبھی بھی بازار نہیں جاتی؟ هیچ وقت نه. بعضی وقت ها من بازار میروم. من بعضی وقت ها بازار میروم. خیلی خوب. بله بعضی وقت ها من بازار میروم. شما از بازار چه چیزی میخری؟ از بازار چیزهای گوناگون میخرم. چیزهای گوناگون میخرم. ماننده لوازم آرائش لباس کفش دمپایی وغیره میخرم. خیلی خوب. نشاط فاطمه سلام شما خوب هستی؟ بله سلام آقا ممنون. شما خوبی؟ من هم خوب هستم ممنون. شما چند شنبه ها بازار میروی؟ من پنجشنبه بازار میروم. من پنجشنبه ها بازار. شما با چه چیزی بازار میروی؟ من با اسنپ بازار میروم. با تاکسی بازار میروم. بله با تاکسی. بله. شما بفرمایید امروز چند شنبه است؟ امروز جمعه. امروز جمعه هست. خب شما پس از غذا پختن چه کار میکنی؟ من غذا پختم ظرفاره میشویم. من بعد از غذا پختن ظرفاره میشویم. خیلی خوب. همه متوجه هستید؟ بلی. درس جایگزین کنید. نگاه می‌فرمایید جایگزین کنید. چه می‌خوانیم امروز؟ جایگزین کنید. اس جایگزین میں کس چیز کے بارے میں پریکٹس کرائیے؟ کس چیز کی جایگزین میں کس چیز کی پریکٹس کرائیے؟ چه چیز مرور می‌کنیم؟ ماندن بله؟ از ماندن استفاده میکنیم. از ماننده نگاه کنید. مادر بزرگم دوشنبه نگاه کنید. همین جاست. مادر بزرگم نگاه میفرمایید. مادر بزرگم دوشنبه نگاه میفرمایید. شنبه مادر بزرگم دوشنبه خانه ما جمعه. متوجه هستید؟ نوشتید؟ صدای من میرسه؟ میری آواز آ رہی ہے آپ لوگوں کو؟ بله. بله. مادر بزرگم دوشنبه به خانه ما می آید و تا روز جمعه انجام می ماند. نگاه کنید. مادر بزرگم دوشنبه به خانه ما می آید. یعنی مانا کنید مادر بزرگم دوشنبه به خانه ما می آید. ہماری دادی منڈے کو ہمارے گھر
آئیں گی و تا روز آئیں گی تا روز جمعے آنجا می ماند آنجا می میمانت یعنی اور مادر جمعے تک بزرگان وہاں جو رکیں گی وہ تا روز جمعے اور جمعے تک وہاں رکے گی جمعے تک وہاں گی رکیں گی رکیں گی متوجہ شدید بلے بلے استعمال کس چیز کا سکھائے تا اور ماندن کا تا روز جمعہ انجا مادر بزرگان دوشنبه به خانه ما می آید و تا روز جمعه انجا می ماند نگاه کنید من شنبه کشورم من شنبه کشورم من شنبه کشورم رفتن آمدن نه رفتن سه شنبه اینجا آمدن نوشته در کتاب میں اشکالی نہ دارا نگاہ کنید کوئی بات نہیں آپ رفتن کے بجائے آمدن کیجئے گا من شنبه به کشورم میروم بولی آپ لوگ تحصیل فاطمه آقا مطابق چرا شما نمیگی جای گزین کنید مادر بزرگم دوشنبه خانه ما به خانه ما می آید و تا روز جمعه انجا میماند من خانه میروم و تا سهشنبه آنجا من میمانم. شنبه به کشورم شنبه میروم کشور اگر میروم کسی کی طرف آمدن ہے آپ کے ہاں کسی کی بک میں اگر آمدن ہے تو کرنا من شنبه به وسه کشورم روز آنجا میروم میمانم و تا سه شنبه آنجا آنجا میمانم میمانم یعنی میں سیٹرڈے کو اپنے ملک جاؤں گا اور منگل تک وہاں رکوں گا متوجہ شدید بلی من شنبه به کشورم میروم و تا سه شنبه آنجا میمانم میں سیٹرڈے کو اپنے ملک اپنی کنٹری جاؤں گا اور منگل تک وہاں جائے گزین شد جائے گزین شد دو بله برادرم آل زهرا گل زهرا هستی گل زهرا هستی شما صدای من میرسه برادرم یک شنبه گل زهرا نه یک شنبه تهران برادرم یک شنبه تهران آمدن یک سال مائی بند کیجئے جس کے ہاں شور ہے جائے گزین کنید لطفاً جائے گزین کنید برادرم یک شنبه به تهران شنبه به تهران می آید می آید برادرم یک و یک شنبه به سال تهران می آنجا آید تا یک سال بلی آنجا می ماند یعنی می ماند مانا کنید میرا بھائی میرے بھائی کو تہران آئے گا اور ایک سال میرا تک یہاں رکے گا ایک اور تہران کو آئیں گے ایک سال تک وہاں رہیں گے آقا نہاد رکیں متوجہ گے شدی گل زہرا سکینه آقا مطاہر شما ہستی آقا مطاہر بڑے لاپرواہ ہو گئے ہیں یہ فیملی آنے کے بعد سے وعلیکم السلام گل زہرا متوجہ شدی جائے گزین کنید بلے آقا متوجہ نگاہ کنید من شنبه به کشورم میروم تا سه شنبه آنجا میمانم میں سیٹرڈے کو اپنے ملک جاؤں گا اور منگل تک وہاں رکوں گا برادرم یک شنبه به تهران می آید میرا بھائی ایک سنڈے کو تہران آئے گا و تا یک سال آنجا میماند اور ایک سال تک وہاں رہے گا سے جائے گزین کنید سے ہمیں شما نگاہ کنید سے ماہ چہار شنبه ماہ چہار شنبه ماہ چہار شنبه روستا ماہ چہار شنبه روستا آمدن جمعه جائے گزین کنید ماہ چہارشنبه روستا می آئیم و تا جمعه آنجا می مانیم ایک کی آواز آئی بس ایک کی میری آواز آ رہی ہے نیٹ ورک میرے پرابلم ہے آپ لوگوں کی تو آنے سے کوئی فائدہ ہو رہا ہے اس آواز کے آنے کا مجھے وہ بتا دیجئے بلی آقا
ایک کی آواز آ رہی ہے، بولی جائے گزین کنید، ہمیں جائے گزین کنید. ایک نے اگر ایک نے بول دیا بنا سوچے کہ ایک نے بول دیا تو اس کا فائدہ ہمیں چاہے آپ ما چهارشنبه به روستا میآییم و تا جمعه آنجا میمانیم. ماں چہارشنبے بے روستا می آئیں، یعنی آمدن سے بنانا می آئیں، ہم ویڈنسڈے کو گاؤں آئیں گے بتا جمعہ انجام می مانیم، اور جمعے تک وہاں رہیں گے. متوجہ ہستی ماں چہارشنبے بے روستا می آئیں بتا جمعہ انجام می مانیم. شمارے چہار جائے دل کنی چہار. رئیس جمہور، رئیس جمهور رئیس جمہور یعنی پریزیڈنٹ. پرزیدنت رئیس جمہور امروز، بلی رئیس جمہور رئیس جمهور ہے. امروز به شهر ما میرویم و دو روز تا دو روز و تا دو روز آنجا میمانیم. جائے می آید نہیں میماند. رئیس جمهور امروز به شهر ما میآید رفتن ہے، یہ رفتن یعنی جانا. رئیس جمہور میرود و تادود انجام می مانند، کیونکہ رئیس جمہور تھرڈ پرسن ہے. امروز به شهر ما می رود و تادود انجام می مانند. میماند. متوجہ شدید ہمیں یہ شما؟ بله بله نگاه کنید، نگاه کنید. خب بخوانیم. مادر بزرگم دوشنبه خانه ما جمعه. مادر بزرگم دوشنبه به خانه ما می آید و تا روز جمعه آنجا می ماند، اور جمعه تک وہاں رکیں گی. نگاه کنید. رکیں گی. بله من جای گزین که من شنبه به کشورم می روم و تا سه شنبه آنجا می مانم. برادرم یک شنبه به تهران می آید و تا یک سال آنجا می ماند. تا یک سال آنجا می ماند. خیلی خوب. شماره دو، شماره سه. بله شماره سه، شماره سه. ما چهارشنبه به روستا میآییم و تا جمعه آنجا میمانیم. ما چهارشنبه به روستا میاییم و تا جمعه انجام میمانیم. شماره چهار. رئیس جمهور رئیس ما میرویم می رود بلی و تا دو روز انجام میماند. نگاه کنید لطفاً، توجہ کنید. یہ میں آپ کو پریکٹس کل بھی کرائی، آج بھی کرائی، پہلے کتاب میں بھی یعنی پرسوں اور آج بھی اور پہلی کتاب میں بھی. کس کی؟ چند شنبے. امروز چند شنبه است. امروز بفرمایید پنجشنبه است. امروز پنجشنبه است. پدرم چند شنبه به ایران می آید. پدرم دوشنبه به ایران می آید. پدرم دوشنبه. تو سمجھے دن کے بارے میں سوال کرنا ہوتا ہے تو چند شنبه. شما چند شنبه به بازار می روی، شما چند شنبه دانشگاه می روی وغیرہ وغیرہ. لطفاً یکی یکی بخوانید. زہرا ذیشان شماره یک شما بخوانید. لیلا چند شنبه لباس های را می شوید. زہرا ذیشان آپ پریکٹس نہیں کرتی ہیں. لیلا چند شنبه لباس هایش را می شوید. لیلا چند شنبه لباس هایش را می شوید یعنی معنی کنید لیلا کس دن اپنے کپڑے دھوتی ہیں؟ اور روزهای دوشنبه و جمعه لباس هایش را می شوید. وہ منڈے اور جمعے کے دن اپنے کپڑوں کو دھوتی ہے. شماره دو. بله چاندنی شما میخوانی شماره دو؟ صدا من میرسه چاندنی؟
تحسین فاطمہ شما بخانی شماره 2. زہرا حسین چند شنبه به کشور شان برمیگردند. معنی کنی؟ زہرا اور حسین کس دن اپنے ملک پلٹیں گے؟ آنها زہرا حسین شنبه چند شنبه به کشور شان برمیگردند. زہرا حسین کس دن اپنے کنٹری پلٹیں گے؟ آن بخانی. آنها شنبه یا یک شنبه به کشور شان برمیگردند. وہ سیٹرڈے یا سنڈے کو اپنے ملک پلٹیں گے. احسن، خیلی خوب. شماره 3 کا آقای کاشف شما بخانی شماره 3. خوب هستی آقای کاشف؟ نیستن، صدای من نمیرسه. کائنات فاطمه شما بخانی شماره 3. بله. شما چند شنبه ها اتاقتان را تمیز میکنید. اتاقتان را تمیز میکنید آپ یعنی لوگ کن دنوں میں اپنے کس کمرے دن؟ آپ لوگ کس دن اپنے کمرے کو صاف کرتے ہیں. معروف ہائے پنجشنبه اتاق مان را تمیز میکنیم. ہم لوگ جمعرات کے دن اپنا کمرہ صاف کرتے ہیں. جمعرات کو اپنے کمرے کی صفائی کرتے ہیں. تو گل زہرا شما بخانی شماره 4. گل زہرا. بله. بسم الله الرحمن الرحیم. محمد چند شنبه ها به کلاس فارسی رود. میرود. محمد چند شنبه ها به کلاس فارسی میرود. محمد کس فارسی کی دن کلاس کرتے ہیں. کلاس جاتا ہے؟ میرود جاتا ہے. محمد کس دن چند شنبه ها یعنی کس دن کلاس فارسی میں جاتا ہے؟ او از شنبه تا چهارشنبه به کلاس فارسی میرود. وہ سیٹرڈے کے دن او از شنبه سیٹرڈے سے تا چهارشنبه بدھ تک، سیٹرڈے سے ویڈنسڈے تک بے کلاس فارسی میرود فارسی کلاس جاتا ہے یعنی ہفتہ اتوار پیر منگل بدھ. از شنبه تا چهارشنبه یعنی سیٹرڈے سے بدھ تک کلاس جاتا ہے. جی متوجہ شدید؟ بله. خیلی خوب. لطفاً پاسخ دهید یعنی جواب دیجیے. نشاط فاطمه امروز چند شنبه است؟ امروز جمعه است. بله. بعد از شما سکینه شما بفرمایید شما چند شنبه ها به استخر میروید؟ ما یک شنبه ها به استخر میرویم. فرهین شماره 3 شما چند شنبه ها اتاقتان را تمیز میکنید؟ یعنی معنی کنید. بله. فرهین صدای من میرسه؟ آپ کی آواز نہیں آ رہی. خوبی فرهین؟ خیلی خوب. شما بفرمایید تحسین فاطمه شما چند شنبه ها اتاقتان را تمیز میکنید؟ من یک شنبه اتاقم حرامی تمیز میکنم. چند شنبه ها یعنی کس دن آپ شما هر روز اتاقتان را تمیز نمیکنی؟ خیلی تنبل هستی. چرا من بس بگو شما چند شنبه اتاقتان را تمیز میکنید؟ بگو من هر روز اتاقم را تمیز میکنم. یا ما هر روز اتاقمان را تمیز میکنیم اگر جواب دینا ہے تو. متوجہ شدید؟ بله. هر روز تمیز کن. بله. هر روز تمیز میکنم. میدونم همه دخترها هر روز تمیز میکنن. پتہ ہے ہر لڑکی روزانہ صفائی کرتی ہے. اس لیے نہیں، اس لیے بتائیے کس لیے؟ لڑکیوں کو صفائی پسند ہوتی ہے. صفائی پسند تو ٹھیک ہے لیکن پیچھے سے تانے سوار رہتے ہیں. تانے
سوار رہتے ہیں. نوکر لے جانا شادی جب ہو تو اپنے ابا سے کہہ کے. شما چند شنبه ها تاکه تان تمیز میکنید ما هر روز تاکه ما تمیز میکنیم ورنه بله. خوب شماره 4 کائنات فاطمه دوستتان چند شنبه به کشورش برمیگردد؟ دوستان یک سال بعد به کشورش برمیگردد. خیلی خوب. سکینه چند شنبه ها دانشگاه تعطیل است؟ چند شنبه ها؟ یک شنبه ها دانشگاه تعطیل است. لطفاً توجہ کنی، توجہ کیجئے. اور یہ توجہ یک شنبے بلے. قید زمان آپ لوگوں کے لیے کسی کے لیے نئی چیز نہیں ہے یا ہے؟ امروز، دیروز، پریروز، 2 روز قبل، 3 روز قبل. امروز فردا، پس فردا، 2 روز بعد، 3 روز بعد. بھلے بھائی آج، کل، پرسوں، 2 دن بعد، 3 دن بعد. آج گزرا ہوا کل، اس سے پرسوں گزری ہوئی، اور 2 دن پہلے، 3 دن پہلے. نگاہ کنید امروز، نگاہ کنید امروز. مثلا یہ شنبہ، مثلا آج سے شنبے. امروز 1 دن پہلے دیروز، 2 دن پہلے پریروز، 3 روز قبل. امروز، فردا، پس فردا، 3 روز بعد. متوجہ ہستید یا نا؟ بھائی یہ تینوں چیزیں تو میں نے آپ کو پریکٹس کرائی تھی. امروز، دیروز، پریروز، امروز، فردا، پس فردا. بس 3 روز قبل، 3 روز بعد اب رٹ لیجئے. 1 ہفتہ پورا ہو گیا. دیروز نگاہ کنید دیروز دوشنبه بود، دیروز دوشنبه بود. پریروز یک شنبه بود. 3 روز قبل شنبه بود. دیکھیں گزرے ہوئے کے لیے بود استعمال ہوتا ہے تھا، لیکن امروز سے شنبے است. فردا کے ساتھ ان کے ساتھ است آئے گا. فردا چہارشنبے است، پس فردا پنجشنبے است، 3 روز بعد جمعے است. نگاہ میں فرمائی متوجہ ہستی ہے نا؟ کوئی ایسا ہے جو متوجہ نہ ہو؟ نہ آقا میں متوجہ ہستی. نہ آقا میں متوجہ ہستی. اگر امروز کے ساتھ کچھ جگہوں پر بود بھی استعمال ہوتا ہے. ہاں جیسے ابھی رات ہو رہی ہے، جیسے ابھی رات ہو رہی، جمعہ گزر گیا. امروز چند شنبے بود. امروز کیونکہ دن گزر گیا. امروز چند شنبے بود. امروز جمعے بود. بلے صبح یعنی صبح صبحانے 6 خوردی، خوردی یعنی گزر چکا ہے. معنی امروز صبحانے مثلا اوملیٹ خوردم. نهار چه خوردی؟ نهار برنج خوردم. شام چه میخوری؟ خوردی میخوری. متوجہ شدید یا نا؟ اگر دن گزر گیا ہے تو آج کے دن کے لیے بھی بود. امروز چند شنبے بود کیونکہ دن گزر گیا. امروز بھی فرمائے امروز چند شنبے بود. امروز جمعہ بود. امروز جمعہ بود. نگاہ کنید لطفاً توجہ کنید. فعل گزشتہ بودم بودی، گزرا ہوا ماضی یعنی گزرا ہوا پہلے بھی فعل ماضی بودم بودی کا استعمال. نگاہ کنید من دیروز در دانشگاہ بودم، یہ کل کا ہے. من فردا در خانه هستم، آنے والے کے لیے هستم، گزرے ہوئے کے لیے بودم. بخانید من، وہ میرے ساتھ بولیے من امروز در دانشگاہ بودم. من امروز در دانشگاه بودم. من امروز در دانشگاه بودم. بله من دیروز در دانشگاه بودم. من بولیے من پریروز دانشگاه بودم. من پیروز دانشگاه بودم. 3 روز قبل دانشگاه بودم. بله یہ من کے ساتھ ہو گیا. اب دیکھیں تو کے ساتھ بھی یہی سب چیزیں. تو امروز در دانشگاہ بودی. میں جو یہ کرسر چلا رہا ہوں اس پہ دھیان رکھنا. تو دیروز در دانشگاہ بودی. یہاں تو دیروز در دانشگاہ بودی.
تودیروز تودی دانشگاه تو پریروز در دانشگاه بودی. تو پریروز تو تو سه روز قبل در دانشگاه بودی. تو سه روز دانشگاه بودی. بله. الان او امروز در دانشگاه بود. او امروز در دانشگاه بود. دیکھیے کسی کا مائک گڑبڑ کر رہا ہے، اگر وہ کاٹ کے دوبارہ کنیکٹ کر لے تو آواز صحیح آئے گی، اوروں کو بھی ڈسٹرب نہیں ہوگا. کس کا وہ کر رہا ہے خراب؟ اب بولیے سب ایک ساتھ، دھیان رکھیے گا کس کا خراب. او دیروز در دانشگاه بود. او دیروز او در بله. او پریروز در دانشگاه بود. او او پریروز پریروز در دانشگاه بود. او سه روز قبل در دانشگاه بود. او سه روز قبل در ما امروز در دانشگاه بودیم. ما امروز در دانشگاه ما دیروز در دانشگاه بودیم. ما دیروز در دانشگاه بودیم. تھوڑا زور سے بولیے. ما پریروز در دانشگاه بودیم. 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 ما سه روز قبل در دانشگاه بودیم. ما ما شما امروز در دانشگاه بودید. شما امروز در دانشگاه بودید. سب بولے پریکٹس کرے، زبان پہ چڑھے گا. شما دیروز در دانشگاه بودید. شما در دانشگاه بودید. شما پریروز در دانشگاه بودید. شما پریروز در دانشگاه بودید. شما سه روز قبل در دانشگاه بودید. شما پریروز در دانشگاه بودید. آنها امروز در دانشگاه بودند. آنها آنها دیروز در دانشگاه بودند. آنها دیروز در دانشگاه بودند. آنها پریروز در دانشگاه بودند. آنها پریروز در دانشگاه بودند. آنها سه روز قبل در دانشگاه بودند. جی یعنی میں نگاہ کنید، میں آج یونیورسٹی تھا، تو کل یونیورسٹی تھا، وہ پرسوں یونیورسٹی تھا. نہیں غلط جگہ پہنچا رہا ہوں میں آج یونیورسٹی تھا، تو کل یونیورسٹی تھا، وہ پرسوں یونیورسٹی تھا. میں 3 دن پہلے یونیورسٹی تھے. ہم یونیورسٹی تھے. آپ ان دنوں میں دانشگاہ تھے. پر آج کل پرسوں 3 روز قبل. وہ متوجہ شدید یا نا؟ یہ گزرے ہوئے دنوں کے ساتھ دیروز پریروز، اگر آج کا دن بھی گزر گیا ہے تو امروز دیروز پریروز سے روز قبل کے ساتھ کیا آئے گا؟ بودم کی گردان، ماضی مطلق بودم سے. لیکن اب جو آنے والے کے لیے اور موجودہ کے لیے ہستم. من فردا در خانے ہستم، یعنی میں کل گھر ہوں. نگاہ کنید، من امروز در خانے ہستم. من امروز در خانه هستم. من فردا در خانے ہستم. من فردا در من پس فردا در خانے ہستم. من فردا در خانه هستم. من سه روز بعد در خانے ہستم. ایسے ہی من کے ساتھ یہ تینوں آنے والے چاروں دن، تو کے ساتھ بھی آنے والے چاروں دن کے ساتھ ایسے. تو امروز در خانے ہستی، تو فردا در خانے ہستی، تو پس فردا در خانے ہستی، تو سے روز بعد در خانے ہستی. ایسے ہی آنے والے کے لیے کیا آئے گا؟ ہستم ہستی. پریروز یعنی گزرا ہوا پرسوں، اس کے ساتھ 2 روز قبل بھی استعمال کر سکتے ہیں، اور پس فردا کے ساتھ 2 روز بعد بھی
نکاح کنیت یہاں پہ کیا ہے؟ پردہ پس پردہ. پس پردہ بھی کہہ سکتے ہیں, 2 روز بعد بھی کہہ سکتے ہیں, پری روز بھی کہہ سکتے ہیں, 2 روز قبل بھی کہہ سکتے ہیں. سمجھ آئے؟ سمجھا آپ لوگوں کو؟ بھلے ہوگا. بخانیم یہ کی بخانیم. خوب زہرا ذیشان شما بخانیم. شمارے یہ زہرا ذیشان دیرو درخانے بودم. کل جمعہ تھا, میں کل گھر میں تھی. دیرو جمعہ بود, کل جمعہ تھا. من دیرو درخانے بودم, میں کل گھر میں تھی. تحسین فاطمہ شمارے 2. صدائے منویرہ سے تحسین فاطمہ مشغول ہستی. بلی فاطمہ مائک بند کیجئے اتنے جب تک آپ پڑھو سے. نشاد فاطمہ مائک بند کیجئے. تحسین فاطمہ شمارے 2. امروز شنبه است. من امروز در دانشگاه هستم. آج سیٹرڈے ہے. میں یونیورسٹی میں ہوں. میں آج یونیورسٹی میں ہوں. نہال شمارے سے شما بخانی. ما دیروز و پریروز نبودی, یعنی ہم کل اور پرسوں گھر میں نہیں تھے. گزرے ہوئے کل اور پرسوں گھر میں. ما ان 2 روز پدر بزرگ کے مان بودیم, یعنی ما ہم ان 2 روز ان 2 دنوں در خانے پدر بزرگ مان اپنے دادا کے گھر تھے. ما دیروز و پریروز در خانے نہ بودیم, ہم کل اور پرسوں گھر میں نہیں تھے. ما تو کہاں تھے ان 2 دن؟ ما ان 2 روز ہم ان 2 دنوں در خانے پدر بزرگ مان بودیم, اپنے دادا کے گھر تھے. خوب. کائنات فاطمہ آغا کاشف صدائے منمیرہ سے. بله صدای شما میرسه. بله شماره 4 بخوانید. بسم الله الرحمن الرحیم. مادر بزرگم امروز در خانه عمیم است. اون دیروز در خانه عمویم است. اون دیروز در خانه ما بود. بله مادر بزرگم امروز در خانه عمویم است. مادر بزرگم یعنی ہماری دادی آج ہمارے چچا کے گھر میں ہے. در خانہ عمویم میرے چچا کے گھر ہیں. او دیروز در خانہ معبود, اور وہ کل ہمارے گھر تھیں. دادی آج ہمارے گھر پہ آج نہیں, دادی کا آج میرے چچا کے گھر ہیں, کل ہمارے گھر تھیں. نگاہ کنی. شمارے 4 کائنات فاطمہ 5. شمارے 5 شما بخانی. کائنات فاطمہ. عباس امروز پہ تہران میرود یا فردا. عباس آج تہران جا رہا ہے یا کل جائے گا؟ او امروز نہیں میرود, فردا یا فردا بے تہران میرود. وہ آج نہیں جائے گا, کل یا پرسوں جائے گا. شمارہ 6 بعد از شما. بله کسا زهرا شما میخوانی؟ سلام آقا. و علیکم السلام. شما فارسی بلد هستی؟ خوب آقا. خوب هستی شما؟ خوبم. شماره 6 میخوانی شما؟ بله آقا. بخوانی. دوستت دیروز اینجا بود. دوستت امروز بله دیروز اینجا بود, یعنی تمہارا دوست کل یہاں تھا. الان کجاست؟ اب کہاں ہے؟ او الان در کتاب خانے است. وہ اب اس وقت کتاب خانے میں ہے. لائبریری میں ہے. لائبریری میں ہے. احسان, خیلی خوب. شمارہ 7 گل زہرا شما بخوانی. دیروز چندشنبه بود. کل کیا دن تھا؟ دیروز یکشنبه بود. کل سنڈے تھا. چلو کل سنڈے تھا. خیلی خوب. لطفاً کامل کنید, فل کرنا ہے ان کو. کیسے کرنا ہے ابھی دیکھیے. نشاد فاطمہ شمارہ 1 شما کامل کنید.
پدرم دیروز از ساعت 8 تا ساعت 12 در بیمارستان بود. آسان. معنی کنید بھلے مانا کنید مانا پہلے کہیے بود کیوں؟ چونکہ این دیروز است. بھلے دیروز گزرا ہوا. بھلے مانا کنید پدرم دیروز از ساعت 8 تا ساعت 12 در بیمارستان بود. میرے پاپا کل جو ہیں وہ صبح ساعت 8 یعنی 8 بجے سے 12 بجے تک بیمارستان میں تھے تو ہاسپٹل میں تھے. آسان. سکینه شما شماره 2 کامل کنید. شما الان کجا هستید؟ ما الان در کلاس هستیم. آپ لوگ ابھی کہاں ہیں؟ ہم لوگ ابھی کلاس میں ہیں. ما شما الان کجا هستید؟ آپ اس وقت کہاں ہیں؟ ما الان در کلاس هستیم. زاهده مرزا شما شماره 3 کامل کنید. آقای نیحال شما پر کنید کامل کنید شماره 3. بله بخوانید زاهده مرزا. شما پریروز کجاست؟ کجا؟ شما پریروز بودید. شما پریروز کجا بودید؟ کجا بودید؟ من پریروز خانه بودم. برادرم بودم. شما کے ساتھ کیا آتا ہے؟ من کے شما پریروز کجا بودید کیونکہ گزرا ہوا تھا اس میں بود. اور بودید کیوں؟ کیونکہ شما ہے. شما پریروز کجا بودید؟ آپ پرسوں کہاں تھی؟ شما پریروز کہاں تھے آپ کا؟ بودید. من پریروز خانه برادرم بودم. اپنے بھائی کے گھر تھی. بله. شماره 4 زهرا زیشان شما کامل کنید. دیروز شنبه بود. بله دیروز گزرا ہوا ہے اس لیے بود. دیروز شنبه بود. امروز آج وہ دوشنبه است. اگر کل ہفتہ تھا تو آج پیر ہوگا. اتوار گیا کیلنڈر سے. بھلے ہفتے کے بعد کل اگر سیٹرڈے تھا تو آج پیر کیسے ہو جائے گا؟ سنڈے کھا گئی. کہیے کہ جب سنڈے کی چھٹی ہوتی ہے تو ہم نے کیلنڈر سے بھی ختم کر دیا ہے. دیروز شنبه بود. کل ہفتہ تھا. جب کل ہفتہ تھا تو امروز بولیے امروز یک شنبه است و فردا دوشنبه است. دیروز شنبه بود. کل ہفتہ تھا. امروز یک شنبه است. آج سنڈے ہے و فردا دوشنبه است. اور کل منڈے. تحصیل فاطمه شماره 5 شما کامل کنید. بلی شماره 5 امروز بلی امروز سهشنبه است. پریروز یک شنبه بود و فردا پنجشنبه است. معنی کنید. آج ٹیوزڈے. بله امروز سه شنبه. بلی آج ٹیوزڈے ہے. پرسوں سنڈے تھا اور فردا کل کو بلی کل جمعرات ہے. شماره 6 آقای کائنات فاطمه شما کامل کنید. بله محمد دیروز در کلاس بود اما امروز در کلاس نیست. معنی کنید. محمد کل کلاس میں تھا لیکن آج کلاس میں نہیں ہے. احسن. متوجہ شدید یا نہ ہمیں یہ شما؟ بلی بله. فردا گلفروشی میخوانی. میں تھوڑا ابھی آپ کو پڑھ دیتا ہوں تاکہ آپ کو نگاہ کنید. سب غور سے کیجئے. سب غور کیجئے. سب کے سب میں کیسے پڑھ رہا ہوں اور مانا. گلفروشی یعنی پھول بیچنے کی دکان. نزدیک خانه ما یہ گلفروشی بزرگ ہے. گلفروشی مضاف صفت موصوف ہے. نہیں ہے گلفروشی بزرگ صفت موصوف ہے. اضافت کی نشانی کیا ہے یہاں؟ زیر. نہیں نہیں جائے گی. یا یہ اس میں سے جہاں اضافت کی نشانی یا ہوتی ہے لیکن لکھی نہیں ہے. نزدیک خانه ما یہ گلفروشی بزرگ است. ہمارے گھر کے پاس نگاہ کنید. نزدیک یعنی نزدیک خانه ما ہمارے گھر کے نزدیک یہ گلفروشی بزرگ است. ایک بڑی پھولوں کی دکان ہے. درآن پھول فروشی. اس پھول کی دکان میں
گلہائے زیبا و رنگارنگ وجود دارد، خوبصورت اور رنگ برنگے پھول موجود ہیں. مردوں میں زیادی، اکثر بہت سے لوگ ہر روز روزانہ بے ان گل فروشی میں آیان، اس پھول بیچنے کی دکان پہ آتے ہیں. وہ گلہائے گوناگون اور طرح طرح کے پھول مانند روز، یاس، لالے، نرگس، شقائق، مریم وغیرہ انتخامی کنندوں میخرن. لوگ، بہت سے لوگ اس دکان پہ آتے ہیں، پھولوں کی دکان پہ، اور طرح طرح کے پھول جیسے روز، یاس، لالے، یہ سب پھولوں کے نام ہیں. نرگس، شقائق، مریم وغیرہ وغیرہ انتخامی کنند چوز کرتے ہیں وہ میخرن اور خریدتے ہیں. نگاہ آنہا علاوہ بر خریدن گل، یعنی وہ پھول خریدنے کے علاوہ برائے خانہ شان، اپنے گھروں کے لیے، بے مناسبت ہے مختلف پروگرامز کے لیے یا اوکیشن کے لیے، مانند روز مادر یعنی جیسے مدرس ڈے، روز پدر فادرس ڈے، جشن تولد یعنی برتھ ڈے پارٹی، و جشن ازدواج یعنی شادی کی پارٹی، شادی کی پارٹی. یہ شاخے، ایک ٹہنی یا ایک دستے گل یا ایک ٹہنی یا ایک بکے لے جاتے ہیں، ایک خوبصورت بکے میخرن خریدتے ہیں، ہدیے کی طرح اور انہیں گفٹ کرتے ہیں. در جہان، دنیا میں، صدہا گل، سینکڑوں پھول، بارنگ ہے زیبا، خوبصورت رنگوں والے، وہ اسماء گوناگون اور مختلف ناموں کے موجود ہیں. یعنی دنیا میں سینکڑوں پھول رنگ برنگے اور خوبصورت اور طرح طرح کے نام کے موجود ہیں. یہ گل ہے زیبا، خوبصورت پھولوں میں سے ایک پھول، وہ خوشبو اور خوشبو والا. در ایران میں گل محمدی است، گل محمدی یعنی خوبصورت اور خوشبودار پھولوں میں سے ایک پھول ایران میں گل محمدی ہے. نگاہ کنی دیا ہے گل روز جسے ہم روز کہتے ہیں. گل یاس اسے کہتے ہیں چمیلی، شاید گل لالے اسے کہتے ہیں، گل نرگس اسے کہتے ہیں، گل شقائق یہ ہے، گل مریم یہ ہے. از گل محمدی جو محمدی پھول ہے، گلاب و عطر درست میکنن، اس سے گلاب نکالتے ہیں جس سے لڑکیاں پھر اسے چہرے پہ لگاتی ہیں اور آنکھوں میں بھی ٹھنڈک پہنچاتا ہے، وہی وہ عطر درست میکنن اور عطر بناتے ہیں. مردم از عطر برائے خوشبو کردن بدن، لوگ عطر سے جسم کو خوشبو کرنے کے لیے، اور وہ لباس عائشان اور اپنے کپڑوں کو خوشبو کرنے کے لیے، وہ از گلاب، دیکھیے عطر سے تو یہ کام کرتے ہیں، گلاب سے کیا کرتے ہیں، وہ از گلاب برائے خوشبو کردن غذا، گلاب سے کھانے کو خوشبودار کرنے کے لیے، بستنی آئس کریم و شیرینی اور مٹھائیوں کو خوشبو کرنے کے لیے استفادہ کرتے ہیں. یعنی گل محمدی سے گلاب اور عطر بناتے ہیں. عطر تو اپنے جسم اور کپڑوں پہ لگاتے ہیں، گلاب کیا کرتے ہیں، کھانا، آئس کریم، مٹھائی بنانے میں یوز کرتے ہیں، چہرے پہ بھی لگانے میں، آنکھوں میں لگانے میں مفید ہے، چہرے پہ بھی لگاتے ہیں گرمیوں میں. خوشبو ترین گلاب ایران کا سب سے خوشبو والا پھول گل قمصر کاشان. گل قمصر کاشان دکھائی دے رہا ہے، یہ گلاب ہے ایک طرح کا، اس کا نام کیا، گل قمصر کاشان. کاشان ایک شہر ہے، شہر قم سے 80 اور 100 کلومیٹر کے فاصلے پر. اس شہر کو پھولوں کا شہر کہا جاتا ہے، ہر طرح کا پھول ہوتا ہے. سب سے مین بات گل محمدی یہ قمصر کاشان ہوتا ہے جس سے خانہ کعبہ کو معطر کیا جاتا ہے. خوشبو ترین گلاب ایران کا سب سے خوشبو ترین گلاب گل قمصر کاشان. کاشان کا قمصر گلاب ہے کہ ہر سال اس گلاب سے خانہ کعبہ می شویان، خانہ کعبہ کو دھوتے ہیں. متوجہ شدی، یہ ہے گل قمصر کاشان کا گل قمصر. خوب متوجہ شدید ہمیں یہ شما معنی سمجھ میں آگے. میں صرف عبادت پڑھ رہا ہوں، آپ عبارت سنیے. گل فروشی نزدیک خانہ ماں، یہ گل فروشی بزرگ است. دران گل فروشی گلهای زیبا و رنگارنگ وجود دارد. مردم میں زیادی ہر روز به این گل فروشی می آیند و گلهای گوناگون مانند روز، یاس، لاله، نرگس، شقایق وغیرہ انتخاب می کنند و می خرند. آنها علاوه بر خریدن گل برای خانه های شان به مناسبت های مختلف مانند روز مادر، روز پدر، جشن تولد و ازدواج یک شاخه یا یک دسته گل زیبا می خرند و هدیه می دهند. در جهان صدها گل با رنگ‌های زیبا و اسم‌های گوناگون وجود دارد.
یکی از گلهای زیبا و خوشبو در ایران گل محمدی است. از گل محمدی گلاب و عطر درست میکنند. مردم از عطر برای خوشبو کردن بدن و لباس هایشان و از گلاب برای خوشبو کردن غذا، بستنی و شیرینی ها استفاده میکنند. خوشبو ترین گلاب ایران گلاب قمصر کاشان است که هر سال با این گلاب خانه کعبه را میشویند. متوجه شدید؟ بله. و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم.